امروز 6 نوامبر است و شما برنامه خبری رادیو آزادی را تماشا دارید. شعله گلخواجه هستم. سلام. نخست می‌بینیم که در 15 دقیقه دیگر کدام موضوع را بررسی می‌کنیم. تجمع 10 نفر در نزد بینای حکومتی شهر خوروغ جمع آمدگان طلب کردند پوزگوی امنیتی برداشته شود. رهبران ولایت آنها را به آرامی دعوت نمودند. در انتخابات شرکت کنید. ملاهای مسجدها در امریکا از نمازگزاران خواستند که به سیاست این کشور تاثیر گذارند. اگر مردم مسلمان و مردم سیاه‌پوست از شرق افریقا می‌خواهند در جریان‌های سیاسی شرکت کنند و نظام تغییر یابد، پس باید رای بدهند. مادر توجیک به سراغ پسر دایشیش به سوریه رفت و با همین بی‌درک شد. در خانه فرزندان دیگر چشم به راه و منتظرند. میخوایم که مادرم همینجا باشه، نمیخوایم که در باشه. کیره نمیفوره مادرش که در خواتش باشه. امروز گروهی از ساکنان خوروغ در نزد بینای حکومتی شهر جمع آمده خواستند که پوزگاه‌های پلیس از محل زیستشان برداشته شود. مردم جمع آمده همچنین طلب کردند آنهایی که شب 4 نوامبر در مرکز بدخشان 2 ساکن خوروغ را با تفنگچه پنوماتیکی مجروح کردند عذر پرسند. مقامات رسمی روز گذشته گفتند این 2 نفر بعد آن مجروح شدند که با گروهی از جوانان به ماشین رهبری پوزگاه‌های بازرسی دولتی اتومبیلی حمله کردند. به قول مقامات این افراد قصد داشتند وضع امنیتی را ناآرام کنند. یادگار فایزов رئیس ولایت بدخشان در حضور جمع آمدگان سخنرانی و آنها را به آرامی دعوت کرد. او گفت تا زمانی که مسئله ماشین‌های 36 و دیگر قانون شکنی حل نشود پوزگاه‌ها در شهر میمانند. مقامات انتظامی تاجیکستان از ماه سپتامبر به این طرف تدبیرهای امنیتی را در شهر خوروغ تقویت دادند و میگویند هدف آنها پیشگیری از جنایتکاری در شهر خوروغ است. امروز در تاجیکستان روز قبول کانستیتوسیا را تجلیل کردند که 24 سال پیش در زمان جنگ داخلی قبول شده است. سندی که در این مدت 3 بار اصلاح و آخرین دفعه سال 2016 تغییر کرده است. امروز در کشور روز استراحت است و در شهر و نواحی چاره‌بینی‌های ادامه جریان دارد. همکاران ما با استفاده از این فرصت با چندی از ساکنان پایتخت صحبت داشتند و از آنها پرسیدند که تا کجا به قانون اساسی کشور احترام گذاشته می شود. در کانستیتوسیا نیز اشاره شده است که تاجیکستان دولت اجتماعی است. ما تا حد از اجتماعی بودن این دولت شبهه داریم. آنچنانی که خود شما خیلی خوب می‌دانید اکثریت آن امتیازهای اجتماعی که مثلا حتی در کانستیتوسیا پیش بینی شده است امروز کاملا رعایت نمی‌شوند. با گذشت 2 دهه که سرقانون قبول شده است متاسفانه نه مشکل طب، نه مشکل تحصیل و نه مشکل کار و فعالیت در تاجیکستان هنوزم حل خود را به درستی پیدا نکرده است. دخترم مثلا اون مکتب هم از پول گرفت. از روی کانستیتوسیا همه باید به پول باشه نمیشه. کانستیتوسیا برای چی برای برای قانون تاجیکستان جمهوری تاجیکستان. وقتی که حقوق ما رو پایمال نکنند کانستیتوسیا برای ما لازم است که حقوق خودمان رو چی کنیم، حمایت کنیم. برای همین همون در 1994 6 نوامبر کانستیتوسیا جمهوری تاجیکستان چی کرده شده است، قبول شده است. رو می‌رویم به موضوعهای دیگر. ملاهای مسجدها در ایالت مینیسوتا در امریکا از نمازگزاران و دیگر مردم تقاضا دارند که در انتخابات میان دوره‌ای پارلمانی امریکا شرکت کنند. انتخابات امروز شنبه 6 نوامبر صورت می‌گیرد و تلاش آنها برای جلب رای دهندگان است تا به سیاست در کشور تاثیر گذارند. جزئیات را از کایومرسی اتو میشنویم. در محله چدر ریورساید در شهر مینیاپولیس امام مسجد دارالهجره در نماز جمعه مردم را به اشتراک در انتخابات تشویق می‌کند. موضوع تشویق مردم بود که رای بدهند، به خصوص مردم سیاه‌پوست از سومالی و شرق افریقا که تاریخ و حق رایدهی را بدانند. موضوع امروز اهمیت رای دادن بود. شیخ شریف یکی از روحانیان در مینسیت است که بعد از نماز مردم را به رایدهی تشویق می‌کند. به گفته او تشویق مردم به انتخابات مخالف با اصولهای مسجد نیست. شیخ شریف به مردم میگوید رای دادن یگانه راهی تغییر آوردن در نظام و رساندن صدایشان است.
در تاریخ امروز امریکا اختلافات و نفرت بسیار زیاد است، به خصوص در سیاست. اگر مردم مسلمان و مردم سیاه‌پوست از شرق افریقا می‌خواهند در جریان‌های سیاسی شرکت کنند و نظام تغییر یابد، پس باید رأی بدهند. تشویقات در مسجد سبب شد بعضی ها بعد از نماز پیشین به مرکزهای رایدهی بروند و قبل از مهلت آواز بدهند. خالد محمد حسن از سومالی یکی از 10 نفر است که بار اول رای داده است. بار اول است رای دادم. برای نامزد مسلمان رای دادم و برای مسائل تندرستی. در بین نامزدهای مسلمان از مینسوتا محمد نور هست که می‌خواهد وکیل شود. نامزد ما باید برای حمایت ما از اسلام ستیزی، مهاجر بدبینی و دیگر چیزهای کار کند که به سبب عملکردهای حکومت امروز ما با آنها روبرو شده ایم. سال 2016 هم اکثریت زادگان سومالی که در این ایالت زندگی می‌کنند بر ضد رئیس جمهور دونالد ترامپ رای دادند. در این انتخابات آنها امید دارند که با نیروی تازه و دلگرمی می‌توانند به دموکرات‌ها کمک کنند. در انتخابات میان دوره امریکا که یک نوع رای پرسی درباره سیاست‌های پرزیدنت فعلی به حساب می‌رود، مردم 435 وکیل مجلس نمایندگان پالاتای پایانی و 25 وکیل سنات پالاتای بالایی کنگرس آمریکا را انتخاب می‌کنند. رقابت امسال بین حزب جمهوری خواه و دموکرات بسیار سخت بود، ولی نظرسنجی‌ها نشان دادند که ممکن است نامزدهای حزب دموکرات رای بیشتر مردم را به دست بیارند. اگر دموکرات‌ها اکثر کرسی‌های کنگرس را به دست بیارند، این به معنی است که ابتکارهای دونالد ترامپ در آینده محدود می شود. رو می‌آوریم به برنامه‌ها و خبرهای تاجیکستان. مقامات تاجیک میگویند که دولت اوکراین یکی از خطرناکترین تاجیک عضو گروه تندروی داعش را که 2 سال پیش با درخواست اینترپل بازداشت کرده بود رها نموده است. به گفته مقامات، خبرهای روی دست است که فعلا این مرد در حدود جمهوری خودخوانده دونتسک قرار دارد. مومن احمدی و رستم جانی درباره آن نقل می‌کنند که چگونه این ساکن 37 ساله نویای رودکی زندگی خانواده‌اش را به هم زد. محمد سعید داعشی با همسرش منیژه و خواهرش دلارام را سال 2014 او به سوریه برد. مادر را سرگردان کرد. برای همین رفتگی مادرم گذشتگی بود، برام غم سراغ رفت. این هم گلشرف سعدالله و مادر محمد سعید که بعد 6 ماه کشتن پسرش در جنگ به سراغ جسدش سوریه رفت. فهمیدگی بودیم که گذشتگی هموسده اونه که نمیگفتیمش. بعد آخرام فهمیدگی ایده مردم فهمید خیز برام رفت. مقامات تاجیک گفتن گلشرف زنده نیست. اقربایش به این باورند که او بر میگردد. حکم خوب میخوایم که مادرم همینجا باشه، نمیخوایم که دوست کیره نمیفوره مادرش که در خواتش باشه. مراد علی حلیم و فرزند دیگر این مادر را با لقب باس می شناختند. با اطلاع مقامات تاجیک او از سربازان گروه تندرو دولت اسلامی است که در اوکراین بازداشت شد. اوکراین او را به تاجیکستان استرداد نکرد. رادیوی آزادی از دادستانی اوکراین توضیح خواست، اما هنوز پاسخ نگرفته است. چند نفر اینها به دولت سوریه رفتند و چند نفر دیگری آنها زندانی شدند. نورالله حلیموفی 45 ساله را با پسری 19 سالش در راه به سوریه در ترکیه بازداشت کردند. 15 و 12 ساله در تاجیکستان زندانی شدند. سیدالله و خوشوقت حلیموف ها برای همکاری با داعش از 15 تا 17 سال حبس شدند. حالا عائله این زندانی ها در خانه برادرش هستند که با برادرانش هم فکر نبودند. آنها 2 نفرند. یگان کسی که همین ندیدگی این دل چیز نمی شود که دلش نسوزد به اینها، نه که خیر گمراه شدن رفتن. داعش 14 نفر را از این عائله برد. احتمالاً این کودکان معصوم 17 سال بعد به دیدار پدر می رسند.
شما برنامه خبری رادیو آزادیро مستقیما тамошо доред. نشر یک گزارش درباره سرنوشت حزن‌انگیز پسربچه 9 ساله افغان در رادیو آزادی باعث آن شد که خیرخواهان زیادی به کمک او و خانواده نادارش شتابند. این پسربچه اکنون امکان پیدا کرد با عروبچه معیوبی به مکتب برود، در حالی که تا یک هفته پیش مجبور بود راه طولانی را گوک کشیده طی نماید. شما نیز حالا امکان دارید این گزارش را در تقدیم شادمانی یتیم ببینید. номи ин кӯдак муҳибуллоҳ аст ва 9 сол дорад. волидонаш аз набуди шароит натавонистанд барояш аробачаи маъюбӣ харанд, вале ин боис нашудааст ки муҳибуллоҳ ба мактаб наравад. ҳар рӯз ҳамин гуна 1 километр роҳро тай карда ба мактаб меравад. اگر کمک طبی بگیرد یا عروبچه معیوبی داشته باشد به مکتب آسان می رود. وی همچنین مشکل افسردگی دارد. اگر طبابت شود برایش کمک زیاد است. به مکتب خیلی شوقمند است. والدانش در دهه نوبهار ولایت اروزگان زندگی می‌کردند. طالبان با حمله به دهه خانه‌شان را آتش زدند. برای حفظ جانشان به نزدیکی کابل کوچ بستند. والدان محیب‌الله به سختی 4 فرزند را به وایه می‌رسانند. پدر محیب‌الله هر روز بر وقت به کار می‌رود و نمی‌تواند پسرش را به مکتب برد. مادر هم به نگاه‌بینی فرزندان خردی مشغول است. ما به مقامات مراجعت کردیم که به پسرمان یک عروبچه معیوبی دهند تا به مکتب رفتنش آسان شود. اگر کمک طبی هم کنند بسیار خرسند می‌شویم، چون که از سبب کمبزاعتی دستمان نمی‌رسد. طبیبان میگویند بیماری محیب‌الله طبابت شونده است اگر به بیمارستان‌های کابل یا خارج کشور برده شود. در طول از عضویت نرمالی که دلسی چه هم با جراحی می شود این را طبابت کرد. بعد از این گونه طبابت می تواند با 2 پای خود آزاد به مکتب برود. تا زمانی که به محیب‌الله کمک می کنند وی از یگانه امکانش استفاده برده به مکتب می رود. در یکی از کوچه های شهر دوشنبه تعمیر لوله آب ادامه دارد که سبب آسیب دیدن چندین خانه در این محل شده است. ساکنان میگویند تلاش‌های مقامات برای برطرف کردن صدمه نتیجه دلخواه نداده است و آنها میترسند که به خانه درآیند. برای یوسفی با وضع منزل‌های این ساکنان آشنا شد. چند منزل در این کوچه دوشنبه ممکن است فرو رود. سببش هم رخنه شدن لوله آب است که از نزدیکی این حوله ها میگذرد. روز پنجشنبه من می توربی موبایل نکم موبایل کوچه قتی رفتگی همسو کافی دای نمیدونم چوکره وقت چوچیکا زدم وقت شده که من دیگه من از خونه هم وای شد اوریان من که من دیولو من ریختگی تای خونه پال ما نمیدونیم میترسیم که مثال یا خوره در خونه که دیگه جای کوارتیر گرفتیم کوچیدیم رفتیم که ایسه 6 کسی که 2 کودک معده هم که در اون مچاپه شده دیگه ما چه میکنیم. ساکنان این منزل ها در کوچه زینبی بعد معلوم کردن صدمه در لوله آب به کارخانه آب و کاریز دوشنبه مراجعت کردند. آنها میگویند تعمیرگران آمدند به رخنه لوله چوب زدند و با همین گویا مشکلی را حل کردند. ساکنان باور ندارند که مجرای آب لوله قطع شده باشد، زیرا تاثیر نمی به خانه هایشان واضح دیده می شود. همین خانه شیشته سه همین خانه ما نه شکاتور کردم همش این همش کافیده سه پروال میشه 2 خونه گوداکای کتی خونه خودمو شاو خو رفتن نمیشه. همین صبح خونه شده سه نمیدونیم چه کنیم. با امچهش هم مراجعت کردیم و در کانال هم مراجعت کردیم. اینا و در کانال شما کانده بود با درمایزه با شاو طرق برق داره با فایرال کردیم اومدیم که بار دیگه ببینیم همون جیا چوی زدگی شده ببینن که کانده نه کانده شاو خو نیستیم گوداکو خونه هم سودا برده خو کردیم. کیدا مراجعت کنیم دیگه نمیدونیم. اکثر این خانه ها چند پیش تعمیر شدند. هر یکی از 6 تا 8 اتاق و انشاءات دیگر دارند. چند روز باز است که آب هم ندارند. ما یک هفته باز ما به آبیم آب کشیده خانه‌های همسایه آوردیم. آب نیست موده. اینجا با دونه حمام حاجت خانه همش درون رفتیسته. ساکنان زیان دیده به کمیته حالت‌های فوق‌العاده مراجعت کردند، اما پاسخ گرفتند که این حادثه طبیعی نیست و به آنها هیچ کمکی کردن نمی‌توانند. کارخانه آب و کاریز دوشنبه باشد هنوز درباره این حادثه شرح نداده است.
برای امروز برنامه خبری را خلاصه میکنیم تا ملاقات فردا. خدا نگهداری هر یک شما باشد.